الله الرحمن الرحیم. داستان صحابیات رو وقتی میخونیم، اصحاب رو وقتی میخونیم، نیکان و بزرگان رو وقتی میخونیم، گویا که ما هم با این فضیلت و نور همراه هستیم. این دقایقی رو که شما همراه سیمای صحابه هستید، این دقایقی رو که شما در این شرایط قرار میگیریم با همدیگه، من، شما، هر کسی دیگه، در هر فرصتی که به این داستان ها میرسیم، گویا که ما وارد یک کاروانی از نور، رحمت و هدایت شدیم و این نور و رحمت و هدایت نصیب ما میشه. عیناً داستان همون شخصیه که در بازار عطر فروشان وارد میشه که عطر هم نخره، وقتی که از این بازار وارد میشه و از این بازار بیرون میره، بوی عطر اون نصیبش میشه. حتی اگر این بوی عطر به بدنش نرسه، این بوی عطر، استشمام این بوی عطر برای اون فرح بخش هست و اون رو نجات میده. البته اون کسانی که بیمارن دیگه داستانشون فرق میکنه. وقتی که وارد این بازار عطر فروش بشن بیمار میافتن. مثل داستانی میگن یک شخصی بود کارش کشیدن فاضلاب بود، یعنی عادت کرده بود این درونش، استشمام روحیش و اون تمام اون چیزی که این داشت حس میکرد بوی فاضلاب بود. وارد بازار عطر فروش ها شد، قش کرد. عطر فروش ها یکی پس از دیگری میومدن، عطر جلوی بینیش میگرفتن تا میخواست به هوش بیاد، عطر جلوی بینیش میذاشتن باز بیهوش میشد. حکیم اونجا رد شد، گفت فلانیا این راه درمانش با منه. گفتن چیه؟ گفت صبر کنید. پهنی رو برداشت، بالاخره از حیوانی اونجا کف کوچه بود، جلوی بینیش گرفت، اون نفس کشید، حالش خوب شد، بلند شد. گفت این عادت نکرده، این به چیزی دیگری عادت کرده. انسان هایی که به نور عادت نکردن، به خوبی عادت نکردن، وقتی که وارد این کاروان بشن ممکنه لذت نبرن. اما اونهایی که علاقه‌مند به نور و هدایت هستن، وقتی تو این کاروان میان اون لذت رو خواهند برد و ما امیدواریم که این روح و منزلت نصیب ما بشه. بله، امروز داستان صحابیه بزرگواری رو میخونیم، بانوی بزرگواری در صدر اسلام به نام ام هانی بنت ابی طالب. خوب دقت کنید، ام هانی بنت ابی طالب یعنی دختر ابو طالب، مثل علی ابن ابی طالب. پس میشه این که خواهر حضرت علی به عبارتی، دختر ابو طالب. ولی امام ذهبی نقل میکنه، میگه وقتی که صحبت میخواد بکنه از ام هانی دختر ابو طالب، میگه این بانوی بزرگواری هست دارای فضایل فراوان. ام هانی دختر عموی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم هست که در هر صورت ایشون جزو بانوان هاشمی و مکی هستند. و این بانوی بزرگوار میگه امها مادرش کی هست؟ فاطمه بنت اسد ابن ابی هاشم، یعنی فاطمه بنت اسد مادر ام هانی هست و این هم جزو مهاجرانی است که هجرت کرده، با پیامبر بیعت کرده. و فاطمه بنت اسد مادر تمام فرزندان ابو طالبه، جعفر گرفته، علی گرفته و دیگران، عقیل و طالب و ام هانی. یعنی ما قبلا سیرت ایشون رو خوندیم. فاطمه بنت اسد از صحابیای رسول خدا صلی الله علیه و آله، بانوی بزرگواری که دارای چه اجر و منزلتی و توجهی نسبت به دین داشت و مورد توجه پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم بود. اون چی که اینجا هست، برخی گفتن اسم ایشون فاخته هست، اما اون چی که مشهور هست و گفته شده حالا اینی که ایشون ام هانیه. برخی گفتن اسمش هنده، اما در هر صورت در بین صحابیان قریش کسی به نام ام هانی جز ایشون نامیده نشده. به همین اساس ام هانی که کنیه ایشون هست شهرت پیدا کرده و ایشون جز زنانی است که دارای بصیرت، خرد، اهل رأی، اهل ادبیات هست و بین زنان قریش عموما شناخته شده بود، همچنین در بین زنان قبیله بنی هاشم و دارای فصاحت بود. خب از کی؟ پدرش ابو طالب هست، عموی پیامبر، بالاخره قریشی است، دارای اون منزلتی که هستن و خب ایشون هم جزو فصحا و شعرای قریش حساب میان که حالا جدا از موارد اخلاقی خاصی که اون که خب ایشون تحت تاثیر اون خانواده و مادر هستن. ببینید همسر ایشون که ام هانی همسر حبیره ابن عمرو ابن عائذه مخزومی هست، یعنی همسر حبیره، اینجوری بگیم براتون ساده تر باشه، همسر حبیره هست که یکی از شعرای قریشه، یعنی شوهر ایشون هم اهل شعر، اهل ادبیات و یکی از شعرای قریش هست. فرزندانی از ایشون به دنیا آورد به نام عمرو و جعده و هانه و یوسف، به همین سبب ایشون رو میگن ام هانی یا ام هانه. نگاه کنید 4 تا فرزند از این حبیره که شاعر هست که همسرش هست به دنیا میاره، عمرو، جعده و هانه و یوسف. خب حالا که اسلام ظهور پیدا کرده، طلوع پیدا کرد، حبیره همسرش متاسفانه بر شرک خودش باقی موند و در اون کاروان موحدان همراه نشد.
اما ام هانی اگر در اسلام خودش کمی تأخیر داشت تا روز فتح مکه، این داستانی داره، بالاخره شرایطی هست که براش پیش اومده که حالا ما به اون اشاره خواهیم کرد که چه رخ داده در این عصر. و واقعا ایشون از جز کسانی نبود که با رسول خدا صلی الله علیه و سلم مخالفت بکنه، بلکه همیشه برای پیامبر احترام خاصی قائل بوده. مصادر و کتاب‌های تاریخ، اخباری که نقل میشه، میگه ام هانی قلبش برای اسلام گشوده شد در سال 8 هجرت، در سال 8 هجرت، و اون زمان اسلام خودش رو علنی کرد. و در اون روز فتح ابن قیم نقل میکنه که سخن ایشون خیلی روشنه، میگه اون فتح بزرگی بود، فتحی بود که خداوند اون بالاخره فتح مکه اعز الله به دینه، خدا دینش رو عزت داد در فتح مکه. اذا جاء نصر الله و الفتح اشاره به همینه، دین خودش و رسول خودش رو یاری کرد، صحابه خودش و سپاه خدا رسول خدا رو یاری کرد، اون حزب راستینی که همراه پیامبر بودن مسلمانان یاری شدن، و توسط این فتح دیگه مکه بالاخره سرزمین اصلی که بالاخره اونجا کعبه مکرمه وجود داره چیکار شد؟ فتح شد، از دست کفار مشرکین خرافه پروران خارج شد. و این فتحی بود که بشارتی بود از جانب آسمان به سوی پیامبر، و اینجاست که دیگه عزت و بزرگواری نصیب پیامبر و صحابه پیامبر شد. بعد از این دیگه ما شاهد هستیم که فوج دسته گروه به اسلام رو آوردن و اسلام تقریبا میشه گفت فراگیر شد در شبه جزیره عربستان. ایشون نقل میکنه وقتی پیامبر وارد مکه شد ایستاد، گفت یا معشر قریش ما ترون انی فاعلون بکم، شما فکر میکنید من با شما چه کار خواهم کرد؟ خب فرماندهان پیروز فاتحان چگونه هستن؟ وقتی وارد میشن چی میکنن؟ میکشن، نابود میکنن، قتل میکنن، به دار میآویزند و جنایت میکنن. دیگه برید تاریخ رو بخونید. نقل شد وقتی پیامبر صلی الله علیه و آله وارد مکه میخواست بشه، برخی خب سختی دیده بودن، کشته داده بودن، اموالشون مصادره شد، سالهای سال از دست مشرکین رنج دیده بودن. بهترین یاران رسول خدا صلی الله علیه و آله به شهادت رسیده، خود رسول خدا صلی الله علیه و آله مورد آزار و اذیت و شکنجه و حتی اون در جنگ احد چه آسیب‌های پیامبر دید. این بود که برخی یه دفعه از روی اون حالات درونی فریاد زدن الیوم یوم المرحمه، امروز روز انتقام. رسول خدا صلی الله علیه و آله گفت نه، الیوم یوم المرحمه، امروز روز رحمت. درست پیروزی بزرگ نصیب شده، اما رحمت باید بر همه داشت. حتی نقل شد که رسول خدا صلی الله علیه و آله سرشو پایین داشت و اشک‌ها بر گونه ایشون جاری بود، نه مثل یک فرمانده پیروز که سر رو بالا بگیره، شانه ها رو بکشه عقب با غرور و تکبر. حالا رسول خدا میگه فکر می‌کنید من با شما چیکار خواهم کرد؟ اونها هم وارد بودن، میدونید اونها هم بالاخره فرهنگ و ادب و اینها داشتن، انسان‌های چیزی که نبودن. گفتن خیرن اخون کریم و ابن اخو کریمه، تو برادر بزرگوار ما هستی و پسر برادر بزرگوار ما هستی. اینجا بود که رسول خدا صلی الله علیه و آله گفت فانی اقول لكم کما قال یوسف لاخوته، من اون چرا به شما میگم که یوسف به برادران خودش گفت لا تثریب علیکم اليوم، هیچی امروز بر شما گناه چیزی نیست، آزادید، اذهبوا فانتم طلقاء، برید، هیچ کاری با شما نیست، شما ها رو بخشیدم. بعد از این جریان ما میبینیم که ام هانی شرایط خیلی خاصی نزد پیامبر پیدا میکنه. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله به خونه ایشون میره، آماده میشه برای نماز فتح و نماز شکر، و این فضیلتی است که در خونه ام هانی نصیب ام هانی میشه. و روایات نقل میکنن که رسول خدا صلی الله علیه و آله در اون روز وارد خونه دخترعموی خودش ام هانی شد و بالاخره خودش آماده کرد برای نماز. 8 رکعت نماز در خونه ایشون خوند که میگن کانت از ضحی، نماز یعنی وقت ضحی بود. در هر صورت ایشون میگه من لم ارسل صلاتا قد اخف منها، خود ام هانی نقل، من ندیدم نمازی به این سبکی باشه غیر انه یتم رکوعها و سجودها. نماز خیلی سبک خوند، اما پیامبر رکوع و سجود درست انجام داد. خیلی مهمه در نماز تعجیل نشه، شتاب نشه، آرامش وجود داشته باشه. حتی چنین نمازی که پیامبر سبک خونده، ببینید رکوع و سجود رو کاملا در اون تکامل خودش خونده. و ایشون میگه ما رأیتو صلاها قبلها و بعدها، نه قبلش نه بعد من ندیده بودم اینجوری پیامبر نماز بخونه. حالا در این مورد صحبت هست که میگن نماز فتح هست که فرماندهان اسلام میگن وقتی سرزمینی رو فتح میکردن بعد از فتح این نماز رو به اقتدای از پیامبر میخوندن. حالا خالد بن ولید میگن این 8 رکعت نماز فتح رو میخوند. حالا من گفتم در صحت و سقم این دقیقاً من نمیدونم اون چیزی که بالاخره از کتاب‌هایی که اینجا در این مورد نقل شده. ام هانی نقل میکنه که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم میگه غذای منو میخورد، میومد پیش من میگه آقا غذا داری ما بخوریم، و
من اونجور پیامبر گفت مثلا غذا داری بخوری، وقتی خونه من اومد گفت یا رسول الله من چیزی جز ندارم، این چیزای مثلا فرض کن نون خشک اینها دارم، خجالت میکشم پیشتون بیارم. گفت نه همونا رو بیار. میگه آوردیشون، اونا رو تو آب زد با کمی نمک و میخورد و گفت مثلا آیا گوشتم داری یا مثلا چربی هم باهات همراه هست؟ اینا گفتم نه یه کمی سرکه دارم. میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت همون سرکه هم بیار. خب مقداری از همون سرکه هم خورد و گفت ام هانی بدون که تو خونه‌ای که سرکه باشه فقر نمیاد. این صحبت پیامبر خیلی جالبه. نکته خیلی زیبایی در این وجود داره. میگن خب زنان در عصر جاهلیت وقتی کسی میرفت بهشون پناه میبرد و کسی کمک میخواست و میومد پیش اونها، خب زن این رسم بود دیگه. در اصل جاهلیت کسی به کسی پناه میبرد و اون پناه میدادن. کسی که ترسیده بود، جونش در خطر بود و این جز آداب و رسوم عرب بود. یعنی خانه خودش مأوای اون کسی بود که بهش پناه می آورد. خب اسلام این شرایط رو حفظ کرد، این مکانت رو، بلکه بهش اهمیت داد. نکته خیلی جالبه که ایشون نقل شده که میگه امان گرفت برای یک مرد یا دو مردی که حالا در تاریخ نقل شده که میگه زینب دختر پیامبر صلی الله علیه و سلم مثلا در یه مورد بود که همسرش ابوالعاص بن ربیع اسیر شد، پیامبر اون رو مثلا آزاد کرد به خاطر دختر خودش، اجازه گرفت البته از صحابه و بعد آزادش کرد چرا که اون پناه داده بود شوهر خودش رو. ام هانی هم عملا همین کار شد. میگه 2 نفر از فامیل های پدرش که بر اینها بالاخره حکم صادر شده بود و اینها بعد بالاخره قصاص میشدن، جنایت کرده بودن، اینا اومدن خونه ام هانی و ام هانی اونها رو پناه داد و پیامبر هم پناه اون رو پذیرفت. ماجرا از این قراره که خب ام هانی گفت خواهر حضرت علیه. میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم روایت نقل میکنه اومد در بالای مکه، در اعلای مکه قرار گرفت و بالاخره و میگه که این 2 نفر از فامیلای پدر من بودن، فرار کردن، از قبیله بنی مخزوم بودن، اومدن پیش من و حضرت علی هم به دنبال اینها اومد. گفت قسم به خدا من این 2 تا رو باید بکشم. میگه من در رو روی اینها بستم. گفتم علی من اجازه نمیدم تو بیای. رفتم پیش پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم. گفتم یا رسول الله پیامبر تو من دید، گفت خوش اومدی، اهلا مرحبا و اهلا، چیزی که عرب ها میگفتن. یا ام هانی واسه چی اومدی، چی کار داری؟ بهش گفتم نگاه کنین 2 نفر اومدن به من پناه آوردن، علی برادرم میخواد اینا رو حضرت علی چیکار کنه، بکشه و من اینها رو پناه دادم. پیامبر گفت اون که تو پناه دادی ما مسی که پناه دادیم، اون که تو بالاخره بهش امنیت دادی ما بهش امنیت دادیم، اینها نباید کشته بشن. و این نشون میده که فضیلت و موقعیت و منزلت ایشون نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و شرایطی که وجود داره. در هر صورت اما شوهر ایشون هبیره زمانی که پیامبر مکه رو فتح کرد فرار کرد به نجران رفت و بالاخره ناراحت بود و علت هجرت خودش رو در اشعار چون شاعر بوده نقل کرده، مدتی در همونجا در همون کفر و شرک و خرافات خودش بود و وقتی فهمید همسرش هم مسلمان شده باز ناله و شکوایه و اینها را انداخت که اینها بالاخره از دین آب اجدادی من منحرف شدند و بود تا همونجا که بر شرک و خرافاتش از دنیا رفت. ام هانی خب از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم 46 حدیث رو روایت کرده که در کتب 6 حدیث این احادیث اومده و یکی از مهمترین روایت هایی که ایشون میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم پرسیدم یا رسول الله این تفسیر این آیه چیه؟ تأتون فی نادیکم المنکر، در بالاخره جلسات شما منکر اینها میاد. پیامبر گفت نگاه کنید یحذفون اهل الطریق، بعضی در راه قرار میگرفتن و دیگران رو مسخره میکردن و این منکری بود که باعث اذیت و آزار میشد. پیامبر میگه شما همراه اینها نشید. یا در صفت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نقل میکنه خیلی زیبا که میگه پیامبر اومدند و در حالی که له 4 غدائر یا از ضفائر، یعنی 4 تا مثلا اون موهاشون افتاده بود به چند طرفی که نقل میکنه اون در اون ضفایر عربی و اون موهای رسول خدا که حالا موها بلند هم بوده و اینجوره اشاره میشه. در هر صورت اون چیزی که اینجا نقل میشه که پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از مناقب ایشون مواردی نقل شده که میگه پیامبر شبی در خونه ما خوابیده بود و بالاخره اونجا بود. من صبح که پیامبر بلند شد پیامبر گفت من بیت المقدس رفتم اونجا نماز خوندم فلان و بعد گفتن یا رسول الله اون زمان مثلا مال زمان مکه است، گفتم با کسی صحبت نکن. گفت نه قسم به خدا من صحبت خواهم کرد چرا که این آیه قرآن هست و نقل شده در این موارد که خب پیامبر رفت و صحبت کرد و موارد دیگری که در مورد ابن عباس و ادب ایشون با پیامبر نقل شده. حتی میگه پیامبر از ایشون خواستگاری کرد، گفت یا رسول الله من داره بچه‌هایی هستم و میترسم بچه‌های من شما رو اذیت کنن. میگه پیامبر خب دیگه سکوت کرد و حتی بعد پیامبر گفت بله بهترین زنان قریش هستن که هم سوارکاری بلدن، نمیتونن سوار شتر بشن و بالاخره مدیریتی داشته باشن، هم برای بچه‌هاشون دلسوزن، یعنی اهمیت میدن به بچه‌هاشون.
در هر صورت موارد خاص دیگری که از ایشون نقل شده در مورد زندگیشون و مواردی که الان دیگه فرصت ما نیست، وقت ما به پایان رسید. تا روز دیگه و جلسه دیگه و داستان دیگه همه شما بزرگواران رو به خدای بزرگ و مهربان میسپارم. خداوند یار و نگهدارتون باشه.